در تاریخ بشریت حقیقتی نهفته است که روح انسانیت را به چالش می‌کشد. واقعی که در آن خون بر شمشیر پیروز شد و پرده از رازهای یک واقعیت تاریخی برداشت. اینجا کربلاست. صحنه‌ای که در آن امام حسین علیه السلام و یاران با وفایش با هر قطره خونی که ریخته شد پیامی جاودانه برای نسل‌ها به یادگار گذاشته و عدالت و آزادی را برای همیشه زنده نگه داشتند. سلام، ما در این ویدیو با استفاده از منابع معتبر و روایات اسلامی به حقیقت واقعی کربلا با جزئیات کامل میپردازیم. برای حمایت از ما کافی است این ویدیو را لایک کنید و در ادامه با فارسی کینگ همراه باشید. واقعی کربلا یا نبرد کربلا و واقعی عاشورا به قیام امام حسین علیه السلام و شهادت ایشان و اصحاب و یارانش در ماه محرم سال 61 هجری قمری در کربلا به دست لشکریان عبیدالله ابن زیاد اشاره دارد. امام حسین علیه السلام بعد از رد درخواست بیعت با یزید از مدینه رهسپار مکه و حدود 4 ماه در آنجا بود. در این مدت کوفیان با ارسال نامه‌های جهت رهبری شیعیان از امام حسین دعوت کردند به کوفه رود. امام علیه السلام برای حصول اطمینان از محتوای نامه‌ها مسلم ابن عقیل را به کوفه فرستاد. مسلم به کوفه رفته و صحت دعوت کوفیان را به اطلاع امام رساند. امام حسین در پی خبر مسلم و از طرفی خوف ترور توسط عاملان یزید راهی کوفه شد. در راه کوفه امام از پیمان شکنی کوفیان مطلع و از طرفی سپاه حر راه را بر امام بسته و ایشان به اجبار به سمت کربلا راهی شد. عبیدالله ابن زیاد چندین لشکر از کوفه برای مقابله با امام به کربلا فرستاد. آنها با لشکر چند هزار نفری امام، اهل بیت و یارانش را چند روز محاصره و روز عاشورا جنگ را آغاز کردند. در آن روز امام حسین علیه السلام و همه اصحاب و یارانش را به شهادت رسانده و اهل بیت و زنان را به عنوان اسیر به کوفه نزد عبیدالله و سپس به شام نزد یزید ابن معاویه فرستادند که در این مسیر امام سجاد علیه السلام و حضرت زینب سلام الله با خطبه ها و ایراد سخن حقیقت ماجرای کربلا، اهداف و مظلومیت امام حسین را بازگو و مردم را آگاه نمودند. واقعی عاشورا از جنایت‌های تلخ و دلخراش‌ترین واقعه در تاریخ اسلام دانسته شده. از این رو بر بزرگداشت روز عاشورا و ماه محرم و عزاداری برای امام حسین تاکید بسیار شده است. لذا همه سال شیعیان در این ماه و این روز به عزاداری و نوحه در مصائب امام حسین و اهل بیتش می‌پردازند. پس از مرگ معاویه خلیفه اموی در نیمه رجب سال 60 هجری قمری، پسر و جانشینش یزید در نامه‌ای به ولید والی مدینه دستور داد از امام حسین برای عبدالرحمن، عبدالله و عبدالله ابن عمر برای او بیعت بگیرد و در صورت بیعت نکردن آنان را به قتل برساند. ولید نیز شبانه از امام حسین و عبدالله بیعت خواست. امام حسین علیه السلام و ابن زبیر دعوت برای بیعت را به صبح روز بعد و در حضور مردم موکل کردند و امام فرمود کسی مانند من پنهانی بیعت نمی کند و ولید نیز پذیرفت. امام که همان شب با جمعی از اهل بیت و یاران و نزدیکانش نزد ولید به دارالاماره مدینه رفته بود، بر بیعت نکردن خود با یزید تاکید کرد و چون ولید درشتی نمود و مروان به ولید پیشنهاد کرد امام را در صورت خودداری از بیعت به قتل برساند، امام عمامه خود را از سر برداشت و بدین گونه مخالفت و آمادگی خود را برای قیام به آنان نشان داد. یک شب پس از ماجرای درخواست والی مدینه برای بیعت امام حسین با یزید، 2 روز مانده از ماه رجب، امام با فرزندان و برادران و برادرزادگان و عموزادگان خود جز برادرش محمد حنفیه که در مدینه ماند از مدینه به مکه رفت. طبق روایتی امام 2 شب پس از گفتگو با ولید از مدینه به سوی مکه حرکت کرد. مسلم ابن عقیل به امام پیشنهاد کرد از بیراهه به مکه برود، اما امام از جاده اصلی به سوی مکه رفت و در شب جمعه 3 شعبان وارد مکه شد. در مدتی که امام حسین علیه السلام در مکه بود اتفاقاتی افتاد. ابن زبیر که 1 شب قبل از امام حسین به مکه رفته بود به سبب نفوذ امام در میان مردم میدانست مادام که امام در مکه حضور دارد مردم مکه با وی بیعت نخواهند کرد. از این رو گرچه در ظاهر نزد امام میرفت و با او نماز میگذارد، مایل نبود امام در مکه بماند و چون بعداً امام عزم عراق کرد، ابن زبیر شادمان شد. او در مکه به ظاهر آمادگی خود را برای بیعت با امام اعلام کرد و درخواست نمود یا خود با امام بیعت کند یا امام بیعت با وی را بپذیرد، اما امام با آگاهی از اندیشه او بیعت وی را نپذیرفت و خود نیز با او بیعت نکرد.